GPT-4 و دالی و آنتروپیک و همه رو فراموش کنید. میخوام شما رو با ابزار جدید هاگین چت آشنا بکنم که فوق‌العاده است، رایگان، تحریم نیست، بدون محدودیت و خیلی از قابلیت هایی که شما باید جاهای دیگه براش اشتراک پرداخت بکنید رو رایگان در اختیارتون میذاره. خب سلام، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. من علیم و خیلی خوشحالم که با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. تصویری که دارید میبینید الان در حال حاضر قابلیت هایی هستش که هاگین چت به تازگی معرفی کرده و اجازه میده که ما با یک مدل هم تصاویر خلق بکنیم، هم تصاویر خلق شده رو ادیت بکنیم، هم نمیدونم با آدرس های اینترنتی ارتباط داشته باشیم، هم بتونیم سرچ انجام بدیم، هم بتونیم با PDF گپ و گفت داشته باشیم و هم محاسبات ریاضی پیچیده رو انجام بدیم که خیلی قابلیت عجیب غریب و جالبیه که خب خوبیش هم اینه که رایگان در اختیار ماست، به اینترنت هم دسترسی داره و چیزی که واقعا هر کسی بهش نیاز داره، از تولید کننده محتوا، کسی که SEO کار میکنه، کسی که نمیدونم فعالیت‌های تحقیقاتی داره و هر چیز دیگری که فکرشو میکنید. حالا من نمیخوام خیلی روی این مباحث توضیح بدم یا اینکه بگم چه اتفاقی داره میفته یا روی چه اسپیسی داره اجرا میشه. میخوام خیلی سریع بریم سراغ این که بخوایم باهاش کار بکنیم. این قابلیت تولز رو شما روی مدل‌های دیگه هاگین چت نمیبینید. این قابلیت فعلا فقط روی مدل کوهره فور AI به اصطلاح انجام شده که حتما حواستون باشه وقتی که میایید توی هاگین چت این مدل رو فعال بکنید، اکتیو مدل رو بزنید و بعد اینجا براتون این قابلیت تولز ظاهر میشه که همونطور که میبینید قابلیت هایی که داره وب سرچ، URL فچر، داکیومنت پارسر، ایمیج جنریشن، ایمیج ادیتینگ و کلکیولیتوره که خیلی قابلیت های فوق العاده ایه. حالا میخوایم ما شروع بکنیم با بخش به بخش این ابزارها کار بکنیم. بحث اولی که میخوایم باهاش کار بکنیم، میخوایم بریم سراغ خلق تصاویر و ادیت تصاویر. ببین من میگم create an image of Elon Musk in poor situation مثلا. فارسی هم میتونید بهش بگید. کوهره AI مدلیه که زبان فارسی رو خیلی خوب صحبت میکنه و به نظرم شگفت انگیزه که یه همچین مینی مدلی تقریبا میتونه اینقدر فارسی رو خوب با ما حرف بزنه. حالا توی بخشای بعدی حتما به فارسی هم باهاش صحبت میکنیم، اما میخوایم الان کاربردش رو ببینیم که چجوری یک تصویر رو خلق میکنه و چجوری میتونیم اون تصویر رو ادیت بکنیم، با بخشای دیگه‌اش هم کار بکنیم و در نهایت باهاش کامل آشنا بشیم. الان برای ما این تصویر رو خلق کرده، میگه ایلان ماسک به نظر میرسه که توی یک برهه زمانی سخته، چون من بهش گفته بودم که حالت مثلا فقیر به من نشون بده ایلان ماسک رو. این رو برام کشیده. حالا میخوام بگم edit this image I want a moon in the background. بهش گفتم آقا این تصویر رو برای من ادیت بکن، من یه دونه ماه میخوام توی بک‌گراند. احتمالاً الان توی تصویر بعدی باید همین پورتره رو به من بده، منتها این توی بک‌گراند یه ماه هم باشه، چون چیزی که ازش خواسته بودم. خیلی عالی. الان میبینیم که همون تصویر رو به ما داد. ببین این تصویر قبلیه، این هم تصویر جدیده. این ماها رو قرار داده اینجا و خیلی فوق العاده است. بریم سراغ ابزار بعدی که URL فچر هست و با اون هم یاد بگیریم که چجوری میتونیم کار بکنیم. خب فرض کنید من یک خبری رو توی سایت یاهو فایننس باز کردم، یک لینک خبر رو. این لینک رو میدم به ابزارم، میگم این خبر را تحلیل کن، یک خلاصه کوتاه به من بده و در نهایت یک توییت جذاب با استفاده از ایموجی به من نشان بده. خیلی ساده. لینک خبر رو بهش میدید، میگید که چه چیزی میخواید و در نهایت هم رو بهتون میده و خودش به صورت اتوماتیک میدونه که چه فانکشن یا چه ابزاری رو باید فراخوانی بکنه. ما اینجا توی تصاویر هم دیدیم که وقتی ما گفتیم یک تصویر خلق بکن، خودش فانکشن های مربوطه رو لود کرد و در نهایت هم کارمون رو انجام داد. اینجا هم URL فچر رو لود کرده. خب یک خلاصه خبری از این خبر به ما داده و یه دونه هم توییت جذاب با ایموجی به ما داده. اوکی، که اینو میتونیم مثلا کپی بکنیم به عنوان توییت ازش استفاده بکنیم. این از بحث URL فچرش. که حالا یه مثال دیگه براتون بخوام بزنم، مثلا میخواید یک وبسایت رو آنالیز بکنید. میخوام بگم این وبسایت را آنالیز کن و بگو که
در چه زمینه‌ای فعالیت میکند. حالا آدرس سایت خودم هم مثلا بهش میدم، میگم https جهانی www.com و طبیعتا الان باید URL فچر رو دوباره فراخوانی بکنه و این وبسایت رو تحلیل بکنه و بگه که در چه زمینه‌ای داره کار میکنه. همونطور که میبینید خیلی عالی داره به ما میگه که این وبسایت در چه موردیه. خیلی عالیه و مدل کوهره واقعا فارسی رو هم خیلی روون و خیلی جذاب صحبت میکنه. حالا خیلی از مدل های دیگه هستن مثلا مثل لاماتری یا غیره که اونا هم ایراداتی دارن با توجه به اینکه کانتکست خیلی زیادی رو میگیرن، ولی کوهره با اینکه تقریبا یک مینی مدله خیلی کارش رو خوب انجام میده و به نظرم فوق العاده است. بریم سراغ ابزار بعدی که وب سرچه و یاد بگیریم که چجوری میتونیم از وب سرچ استفاده بکنیم. خب کار بعدی که میخوایم بکنیم، میخوام بگم 10 کلمه کلیدی برتر گوگل در مورد آیپد مثلا M4 را به من نشان بده. اینجا قطعاً باید الان وب سرچ رو فراخوانی بکنه. همونطور که میبینید این کار رو انجام داد، میره میگرده توی گوگل 10 تا کیوردی که ما بهش گفتیم رو برامون انتخاب میکنه و بهمون نشون میده. حالا چیزهایی که مثلا توی گوگل داره سرچ میشه، خب میبینیم که خبر فارسی، دیجیکالا، خبر فارسی همه رو داره برای ما میاره و خیلی چیز قابلیت جالبیه به نظرم که حالا میتونه برای افرادی که سئو کار میکنن یا افرادی که میخوان راجع به یک چیزی توی گوگل سرچ بکنن خیلی میتونه مفید باشه، خیلی کاربردی و واقعا قابلیت‌های فوق‌العاده‌ایه. حالا اینم از بحث گوگل سرچ یا وب سرچ که شما هر جوری که دوست داشته باشید میتونید ازش استفاده بکنید. ابزار بعدی که میخوایم باش کار بکنیم ابزار داکیومنت پارسره که خیلی ساده، شما روی آپلود فایل کلیک میکنید، مثلا میخواید یک پی دی افی رو بهش بدید، به طور مثال من جی پی تی 2 رو بهش میدم، میخوام بگم یک خلاصه از این پی دی اف برای من بنویس. خیلی ساده پی دی اف هم رو بهش میدم، سوالی که دارم رو بهش میدم و باید جواب رو به من برگردونه. حالا توی اون پی دی اف در مورد مثلا مدل جی پی تی 2 نوشته شده به طور مثال و حالا شما پی دی اف های مختلفی دارید، میتونید اونو بهش بدید، باهاش صحبت بکنید، باهاش چت بکنید و کلا یک ابزار به نظرم همه فن حریف و همه کاره که رایگان در اختیار کاربران قرار گرفته و منتظر میمونم تا این پی دی اف رو بخونه و این چیزی که ازش خواستم رو به من نمایش بده. خب مثل اینکه اینجا به ما هنوز جوابی رو نداده. من یه چت جدید باز کردم، یه پی دی اف دیگه بهش دادم و میخوام با این پی دی اف گپ و گفت کنم. این فایل در مورد چیست؟ براش بفرستیم ببینیم که آیا میتونه این فایل رو بخونه یا نه. بسیار خوب، میبینیم که داکیومنت پارسر رو برای ما فراخوانی کرد و میخواد با این پی دی اف الان ارتباط بگیره. خب بسیار عالی، خیلی عالی توضیح داده که این پی دی اف در خصوص چیه. حالا اینجا این که جواب نمیده احتمالاً ممکنه به خاطر این باشه که خب ما مثلا چند تا ازش سوال کردیم، ممکنه کرش کرده باشه، امکانش هست، ولی خب فرقی نمیکنه. میتونید یه چت جدید باز بکنید، داکیومنتتون رو دوباره لود بکنید تا بتونید با اون داکیومنت گپ و گفت داشته باشید. اینم از بحث داکیومنت پارسر که ما تونستیم با پی دی افمون ارتباط بگیریم. حالا پی دی اف انگلیسی باشه هر چی باشه، فارسی هم ازش بپرسید، فارسی بهتون جواب میده. میرسیم به مبحث کلکیولیتور. اینجا مثلا میخوام بهش بگم 4 ضرب در 5 به اضافه 9 منهای 2. خب میبینیم که اینجا برای ما کلکیولیتور رو خودش فراخوانی کرده و پاسخ رو به ما داده. 4 ضرب در 5 20 تا به اضافه 9 29 تا منهای 2 27 تا و پاسخ رو به ما داده. حالا برای محاسبات مثلا پیچیده تر هم میتونید ازش استفاده بکنید و باهاش چالش داشته باشید دیگه، ببینید که آیا اون چیزی که میخواید هست یا نه. در کل هدفم این بود که این ابزار رو بهتون معرفی بکنم که بدونید چجوری میتونید ازش استفاده بکنید، چه قابلیت‌هایی داره و میدونم که خیلی میتونه بهتون کمک بکنه توی کارهایی که دارید، از افرادی که سئو کار میکنن تا کسانی که میخوان بنر و اینها خلق بکنن. خیلی این ابزار کاربردیه و امیدوارم که به درتون خورده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، اگر کانال رو سابسکرایب ندارید لطفاً سابسکرایب کنید. سوالی هم داشتید توی کامنت ها میتونید از من بپرسید که در موردش صحبت بکنیم. امیدوارم روز بسیار خوبی داشته باشید. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.